آنگاه که مهتاب در نیمه ماه به کمال خود میرسد، آنگاه که قوچی در برابر چشمانم بدون گله‌اش از صخره عمودی به لب رود میرسد و آنگاه که لکلکی بدون صف همسفرانش لب برکه‌ای تن به آب میرساند، نوری در اطراف دیدگانم پر میزند، پژواکی پرده گوشم را نوازش میکند، نسیمی بر بدنم بوسه میزند، عطری مشامم را گلباران میکند، خوراکی مزاجم را سیر میکند و نیرویی سقلمه به کنار قلبم میزند و آن نور و آن پژواک و آن نسیم و آن عطر و آن خوراک و آن نیرو حالم را دگرگون میسازد و آن نور و آن پژواک و آن نسیم و آن عطر و آن خوراک و آن نیرو بخشی از خداست. رودخانه زندگی با کش و قوس امواجی سرکش و روان به سوی کمالی که در بستر دریاها دنبال آن خواهد گشت می‌گریزد. از آنی که به دریا راه می‌یابد یک نفس برای رسیدن به حقیقت می‌کوشد و هرچه به حقیقت کمالش که غفلتاً خود دریاست بیشتر نزدیک می‌شود، بیشتر تن به نابودی می‌سپارد و آنگاه که به خود آمده می‌بیند تنها قطره‌ای است از کلی و گویی از همه چیز بیخبر. ماهی‌های هر یک به یک رنگ این رودخانه مسافرانی اند که هر کدام شمایی از روشنایی حقیقت برای خود متصورند و با شتابی وصف ناپذیر به سویش شنا می‌کنند. گویی رودخانه گل‌آلودگی برخاسته از حرکت عجولانش را به مسافرانش داده تا این ماهیان همچون کوهنوردانی در مه غلیظ تنابی را بگیرند و با دید کم چند متری خود به سوی کمال بغلتند و آنگاه که به دریا برسند سردرگم به دنبال محبوب و معشوق کاوش می کنند و چنگ در دامن وی می زنند برای رسیدن به حقیقت. آنی دیگر برخی ماهیان مسافر سن گذرانده و حیران بدون آگاهی آمده به سطح آب جان می سپارند. برخی نیز تا لحظه آخر در پی محبوب خود می گردند و در سرای دنیایی خود می لولند. آنگاه است که قوی ترین زمینی عالم هم نمی تواند از اسب احساس پیاده‌ام کند و بال پروازم را بچیند. آه که من چه انسان احساسی هستم و چقدر به خاطر این موهبت خداوند را شاکرم. به راستی که من چه آدم احساسی هستم. به داستان زندگیم احترام می‌گذارم، چه آن لحظه که سینه‌ام پر می‌شود از احساس تنفر از خود و چه لحظه ای که بر مرکب خوشبختی ساعتی خود سوارم و از بدیها چیزی یادم نیست، چه لحظه ای که در اعماق دره منحنی سینوسی امید غوطه ورم و چه آن دم که پرچم پیروزی بر قله امید کوبیده‌ام. آه که چه این احساسات منطق را در بر میگیرد. عجیب است. غربتی هستم و حتی در گرد همایی هزار نفری هم روی درونم و روحم چنبره میزنم. آه که واقعا کجایی ای دستگاه دیوانگی من که انقدر قادری به اعصابم و به روانم. آه که چه دلربایی و فریبایی و جهت دهنده. آه که چقدر دوستت می‌دارم. چرا این مقدار حجیم مایه آرامشی و همانند کوهی به تو تکیه زده‌ام. همه کار را با تو توجیه می‌کنم و همه راه را با تو مشخص. چقدر در منی که بوی خدا می‌دهی. نکند به راستی تو آن معشوقی که در زندگانیم به دنبالت بودم. نکند که تو خدایی.